اینجا فرودگاه بین‌المللی شرمتیوو تو مسکو هستش، یکی از شلوغ‌ترین و مجهزترین فرودگاه‌های روسیه و قطب اصلی پروازهای بین‌المللی این کشور. تو این تصاویر رمپ فرودگاه توی روز کاملا برفی می‌بینی، جایی که بی‌وقفه برف میباره، دما به زیر صفر میرسه، اما جریان عملیات پروازی همچنان با دقت و نظم ادامه داره. برای شهری مثل مسکو بارش برف نه یک بحران بلکه بخشی عادی از زندگی روزمره است. زیرساخت‌های حمل و نقل هوایی این شهر از ابتدا بر اساس زمستان‌های طولانی و شرایط سخت آب و هوایی طراحی شدند. تو فرودگاه شرمتیوو عملیات برفروبی به صورت 24 ساعته انجام میشه. ناوگان ویژه‌ای از ماشینالات برفروب، جاروی باند و خودروهای پاشش مواد ضد یخ در کمترین زمان ممکن باندها، تاکسی‌وی‌ها و رمپ‌ها رو پاکسازی میکنن. همزمان هواپیماها قبل از پرواز تحت عملیات دی‌آیسینگ قرار میگیرن، فرآیندی حیاتی که با استفاده از مایعات مخصوص برف و یخ رو از روی بالها و سطوح حساس هواپیما حذف میکنن تا ایمنی پرواز حتی در شدیدترین شرایط حفظ بشه. خلبان‌ها، کنترلرهای ترافیک هوایی و تیم‌های زمینی همگی آموزش دیدن تا در شرایط برفی و دید محدود با هماهنگی کامل عملیات رو مدیریت کنند. به همین دلیله که تو مسکو بارش برف لزوما به معنی لغو یا تأخیر گسترده پروازها نیست. برنامه‌ریزی دقیق، تجهیزات پیشرفته و تجربه چند دهه کار در زمستان باعث شده فرودگاه‌های مثل شرمتیوو حتی در روزهای کاملا سفیدپوش فعال و پویا باقی بمونن. این تصاویر فقط صحنه‌ای از یک روز کاری معمولی تو زمستون مسکو هستش، جایی که سرما و برف نمانه پرواز بلکه بخشی از ریتم همیشگی آسمونه. و اما آخرین خبرها و تحولات هم درباره این فرودگاه اینکه هزینه خدمات هواپیمایی از سال 2026 قراره که افزایش پیدا بکنه. این فرودگاه اعلام کرده که از ژانویه 2026 هزینه‌های خدماتی برای ایرلاین‌ها شامل ترمینال، امنیت و فرود و برخاست حدود 10% افزایش خواهد داشت. چون که این فرودگاه همزمان با سرویس دهی پروژه‌های توسعه‌ای مثل افزایش ظرفیت ترمینال‌ها و بهره برداری از امکانات جدید رو دنبال میکنه تا بتونه در آینده ظرفیت مسافرها و پروازهاش رو بیشتر بکنه. تو سال 2025 چندین موج اختلال پروازی و تأخیر گسترده رخ داد که به دلیل تهدیدات هوایی بودند و بخش‌های از فعالیت‌های برخی فرودگاه‌ها رو تحت تاثیر قرار دادند. در برخی از این گزارش‌ها بیش از 100 تا 170 پرواز در یک روز دچار تأخیر یا لغو شدند. چشم‌انداز فرودگاه شرمتیوو فراتر از یک مرکز حمل و نقل هوایی این فرودگاه در حال حرکت به سمت تبدیل شدن به یک هاب هوایی هوشمند و چند منظوره است، با تمرکز بر دیجیتالی سازی، افزایش ظرفیت ترمینال‌ها و بهبود تجربه مسافران در تمام فصل‌های سال. سرمای شدید، برف سنگین و شرایط سخت آب و هوایی نه تنها محدودیت نیستند بلکه بخشی از هویت عملیات این فرودگاه به شمار میاد. شرمتیوو با تکیه بر فناوری، آموزش نیروی انسانی و توسعه پایدار خودش رو برای آینده آماده میکنه که تو اون پرواز حتی در سخت‌ترین زمستان‌ها همچنان ادامه داره. خیلی ممنون که تا انتهای این ویدیو همراه من بودید. به امید موفقیتتون. خدا نگهدار.